راستش بیشتر از چیزی که ما فکر میکردیم طول کشید، اما برگشتم و این بار با وضاحت. کمتر از 2 دقیقه وقت میگیرم تا بگویم چی تغییر کرده و چطور هنوز میتوانین با ما همراه بمانین. اول از همه میخواهم از 36 سابسکرایبری وفادار ما تشکر کنم. این که هنوز نرفتین واقعا دلم را گرم کرد. و حالا یک حرفی صادقانه. ویدیوهای بدون چهره‌ی قبلی من جواب نداد. برای همین تصمیم گرفتم روایش کارم را اوز کنم. از این به بعد روشن فقط ویدیویی ساده، جالب و کاربردی در زبان اردو می سازد. نگران نباشید. ما جامعه اصلی من را ترک نمی کنیم. تحقیق‌ها و منابع ما هنوز هم به سرعت رایگان در وبسایت جدید ما موجود است. و به عنوان یک تشکری کوچک در بخش توضیحات این ویدیو لیست کانال های کریپتو که قابل اعتماد است برای شما گذاشته ام. واقعا تشکر که اینجا هستین. ما این مسیر را قدم با قدم با هم می سازیم. تا ویدیوی آینده روشن بمانید.